اگر دایره دوستی بزرگی داری یا دوستای صمیمی داری که همه رازاتو میدونن، این پرونده رو تا آخر ببین. Hasretin kalbimden yanar azabı Sevdan yüreğimden tutunacak. قبل از شروع اولین ویدیو رو از همین پایین لایک کن، سابسکرایب کن و اون زنگوله رو بزن تا پرونده های بعدی رو از دست ندی. بریم به آذربایجان شرقی. جلفا هادیشهر، 28 بهمن 1402. آهوی 13 ساله ساکن هادیشهره و به همراه پدرش و مادر بزرگش با هم توی یک خونه زندگی میکنن، چون اخیراً پدر و مادرش از هم جدا شدن. برخلاف دید مردم جامعه که فکر میکنن بچه‌های طلاق یا افسردن یا منزوی، آهو به شدت دختر سرزنده و شادی بود و توی روابطش با پدر و مادرش هیچ مشکلی نداشت. جدایی پدر مادرش به هیچ عنوان باعث نشده بود که دچار خلأ عاطفی بشه، چون اکبر پدرش و سمیه مادرش به شدت تلاششون رو برای تک دخترشون میکردن. مادر آهو به درس و مدرسه و تربیتش نظارت داشت و پدرش از محبت و توجهش به هیچ عنوان دریغ نمیکرد. همچنین آهو توی مدرسه دوستای صمیمی زیادی داشت که یکی از صمیمی‌ترین دوستاش که از اول ابتدایی باهاش بود، با وجود اینکه 1 سال هم با هم اختلاف سنی داشتن، سارا زاکری بود. شرایط زندگی سارا و آهو به شدت شبیه به هم بود و این تشابه سبک زندگیاشون به خاطر اینکه سارا هم بچه طلاق بود باعث میشد ارتباط قوی‌تر و همدردی و درک بیشتری بینشون شکل بگیره. این دوتا دوست صمیمی مسیر خونه تا مدرسه و مدرسه تا خونه رو هر روز با هم میرفتن و میومدن. یک روز توی مسیر برگشت از مدرسه به خونه بودن که سارا متوجه یک پسر 15-16 ساله میشه و حس میکنه عشق در یک نگاهو تجربه کرده. از قضا این پسر چشمش به این 2 نفر میفته که یونیفرم مدرسه پوشیدن، گرم صحبتن و چند ثانیه با سارا چشم تو چشم میشه. توی همین لحظه سارا یه تنه به آهو میزنه، میگه فکر کنم اون پسر چشمش منو گرفته. نگاه کن چجوری بهمون زل زده. از اون روز به بعد توی مسیر برگشت سارا مدام با اون پسر روبرو میشد و با هم دیگه چشم تو چشم میشدن. هر بار اون پسر بهشون نگاه میکرد و سارا هم در جواب نگاه‌های اون پسر با چشم و ابرو بهش آمار میداد. اما تا اون روز پیش نیامده بود که این پسر دنبالشون بره یا جلوی راهشون رو بگیره به قصد شماره دادن یا حتی تلاشی بکنه برای اینکه سر صحبت رو باز کنه. اصطلاحاً سارا روی اون پسر کراش داشت و هر بار که از در مدرسه با آهو بیرون می اومد چشماش کل خیابون رو برانداز میکرد تا شاید اون روز هم دوباره کراشش رو ببینه. مدام با خودش فکر میکرد که این پسر که انقدر از من خوشش میاد مدام منو نگاه میکنه، چرا جلو نمیاد؟ چرا حرفی نمیزنه؟ چرا تلاشی نکرده که با من ارتباط برقرار کنه؟ شاید خجالتیه. اما اشکال نداره، این بار که ببینمش خودم جلو میرم. چه اشکالی داره؟ بذار یه بارم دخترها برن سمت پسرا. ایرادی نداره بهش پیشنهاد بدم. سارا تصمیم گرفته بود به هر قیمتی شماره اون پسر رو بگیره. و این اتفاق هم فردای اون روز میفته. وقتی توی مسیر برگشت بودن با اون پسر روبرو میشن. اونجا سارا به آهو میگه چند لحظه صبر کن، منتظرم اینجا وایسا، برم پیش اون پسره، شماره‌شو بگیرم و برگردم. آهو که ذوق دوستش رو نسبت به این پسر میبینه و از علاقه شدید سارا به اون پسر خبر داشته، هیچ حرفی نمیزنه، ذوق زده وای میسته، از دور نگاهشون میکنه تا سارا شماره رو بگیره و برگرده. سارا میره سمت اون پسر، سلام میکنه و بهش میگه چرا انقدر نگاه میکنی؟ پسر جا میخوره و هیچی نمیگه، اما سارا دوباره سوالش رو تکرار میکنه. چرا انقدر نگاه میکنی؟ چرا تا امروز جلو نیومدی؟ پسر خودش رو جمع و جور میکنه و ازش میپرسه اسمت چیه؟ سارا که از خوشحالی روی ابرا بوده میاد ازش بپرسه اسم تو چیه؟ اما پسره با یه سوال جدید غافلگیرش میکنه. راستی اسم اون دوستت چیه؟ سارا با کمی مکث برمیگرده سمت آهو، نگاهش میکنه و بعد دوباره نگاهش رو برمیگردونه سمت اون پسر و میگه آهو چطور؟ پسره بهش میگه یه چیزی بهت بگم ناراحت نمیشی؟ سارا جا میخوره اما میگه چیه؟ نه بگو، ناراحت نمیشم. میگه از دوستت آهو خوشم میاد، اونو نگاه میکردم نه تو رو، اون از تو خوشگل تره.
میشه ازش بخوای با هم دوست شه، شماره‌مو بهش بدی؟ سارا که انتظار شنیدن چنین حرفایی رو از پسر رویاهاش نداشت، عصبانی برمیگرده پیش آهو، یک کلمه حرف هم نمیزنه. آهو که خیلی کنجکاو بود بدونه چی به هم گفتن، مدام سعی میکرد از زیر زبون سارا حرف بکشه، اما سارا نم پس نمیداد. چی شد؟ چی گفت؟ شماره‌شو گرفتی؟ چیز بدی بهت گفت؟ چرا ناراحتی؟ عصبانیت کرد؟ اما سارا یک کلمه از مکالماتش با اون پسر رو به آهو منتقل نکرد. دیگه آهو قطعاً میدونست که اون پسر حرفای خوشایندی به سارا نزده و احتمال اینکه ردش کرده باشه خیلی زیاده. چون از روز بعدش هر بار که آهو تلاش میکرد بحث و حرفشون رو به سمت اون پسره بکشونه، سارا یه جوری از زیر بار حرف زدن در میرفت، یا سکوت میکرد یا بحث رو میپیچوند و به یه جای دیگه میرسوند. واقعیت این بود که اون روز سارا بعد از اینکه برمیگرده خونه، حرفای اون پسر رو 100 بار توی ذهنش مرور میکنه و به خودش میگه تمام مدت این پسر داشت از آهو صحبت میکرد، نه از من. پس تا الان دنبال اسم آهو بود. آهو رو نگاه میکرد و گفت آهو از من خوشگل‌تره. داشت از این اذیت میشد که دوست صمیمیش به چشم پسر مورد علاقش زیباتره. از همون لحظه آهو رو رقیب عشقی خودش میدید و ذهنش درگیر این بود که چرا آهو خوشگل‌تر از منه؟ مگه چی داره که من ندارم؟ و به این نتیجه رسید که باید این خوشگلی و جذابیت رو از آهو بگیرم. ولی چجوری؟ روز جمعه 28 بهمن ماه توی خونه نشسته بود پای اینترنت و داشت سرچ میکرد. دنبال یک راه مطمئن بود که هیچ کس بویی نبره از اینکه سارا این بلا رو سر آهو آورده و اتفاقی توی یک سایت با یک مقاله روبرو میشه که نوشته مقدار کمی قرص برنج اگر وارد بدن انسان شه نه تنها کشنده نیست بلکه باعث میشه عضلات بدن انسان به مرور فلج شه. به این نتیجه میرسه این بهترین راهیه که میتونم انتخاب کنم. عضلات بدن شل میشه، از جمله عضلات صورت آهو. آهو زشت میشه و در نهایت زنده میمونه. تصمیمش رو گرفت. 28 بهمن روز شنبه وقتی میره مدرسه، دیگه همه بچه‌ها متوجه شکست عشقی سارا شدن. سارا داره بین بچه‌های شایعه پخش میکنه که من و آهو قراره به زودی با همدیگه خودکشی کنیم. تصمیم گرفتیم دوتایی با همدیگه بمیریم. آهو وقتی این شایعه به گوشش میرسه جا میخوره و خندش میگیره که این چه حرفیه؟ این چه شایعه‌ایه که داری پخش میکنی؟ اما سارا خیلی جدی میگه نه، ما قصد داریم دوتایی با هم خودکشی کنیم و خیلی جدی به بچه‌ها میگه بچه‌ها اگر ما مردیم چی برامون خیرات میکنیم؟ تو همین لحظه آهوی ساده که حرفای سارا رو جدی نمیگرفت میخنده و میگه معلومه برامون لواشک خیرات میکنن، این چه حرفیه؟ اون روز هم مثل روزای دیگه آهو و سارا با هم برگشتن خونه، اما یه تفاوت خیلی بزرگ داشت. تفاوتش این بود که سارا دم هر داروخانه‌ای که میدید وای میساد، به آهو میگفت مامانم یه چیزی خواسته از داروخانه که باید براش بخرم. میرفت توی داروخانه اما دست خالی بیرون میومد. بعد از سر زدن به 4 داروخانه میره سراغ یک تجهیزات پزشکی فروشی که صاحب اونجا دوست صمیمی پدر سارا بوده و از اونجا خیلی خرید میکردن. دوستای قدیمی بودن با هم و یه رابطه خانوادگی هم با هم داشتن. وقتی وارد مغازه میشه یه راست میره سمت لاک ها و یه دونه لاک بر میداره و بعد برمیگرده به مغازه‌دار میگه قرص برنجم میخوام. فروشنده به شدت شوکه میشه چون این محصولی نیست که بشه به یه دختر 13-14 ساله فروخت. تا میاد ازش بپرسه برای چی قرص برنج میخوای؟ سارا پیش دستی میکنه و میگه بابام برای برنج قرص برنج میخواد، برای همین گفت من سر راه بخرم. فروشنده میگه بذار اول به بابات زنگ بزنم بپرسم، اما سارا با اعتماد به نفس بالا میپره وسط حرف این مرد، میگه بزن، زنگ بزن، همین الان بزن. و همین کارش باعث میشه اون فروشنده خیلی شک نکنه که برای من منطقی نیست، ولی شک نمیکنه و بهش قرص رو میفروشه. علت فروشش این بوده که این خانواده رو میشناخته و به سارا اعتماد میکنه چون با این خانواده رفت آمد داشته. در حین خرید سارا فروشنده متوجه حضور آهو جلوی در هم میشه.
که یونیفرم مدرسه پوشیده و منتظر دوستشه تا خریدش تموم شه. سارا به محض اینکه از مغازه بیرون میاد برمیگرده سمت آهو میگه نمیخوای امروز منو نهار مهمون کنی؟ آهوی ساده هم استقبال میکنه و بهش میگه آره چرا که نه، بیا بریم خونه مامان بزرگم اونجا با هم نهار بخوریم. آهو، پدرش و مادر بزرگش توی یک خونه زندگی میکردن و این خونه اتاقهای زیادی داشت ولی از هم مجزا بود، جوری که بچه‌ها میتونستن توی اتاق راحت برای خودشون وقت بگذرونن و هیچکس از اتفاقهایی که توی اون اتاق میفته با خبر نشه. وقتی میرسن خونه آهو با پدرش تماس میگیره و میگه من با دوستم سارا اومدم خونه، توی خونه ناهار نداریم، برامون غذا سفارش بده. مثل همیشه پدرش از جای همیشگی براشون غذا سفارش میده و میفرسته در خونه و بچه‌ها تحویل میگیرن، میشینن سر غذا. آهو یادش میفته از بیرون که اومده هنوز دستاشو نشسته. میره که دستاشو بشوره. توی این حد فاصل سارا نصف قرص برنج رو توی نوشابه آهو حل میکنه تا بتونه به راحتی مسمومش کنه. آهو که از همه جا بیخبر بود، از حسادت دوستش، از نقشه شومی که براش کشیده بود، حتی از صحبت‌های سارا و اون پسر، با خیال راحت میشینه غذاش و نوشابش رو میخوره. چیزی نمیگذره که دلپیچه شدیدی میگیره. برمیگرده به سارا میگه فکر کنم غذا مسموم بود، تو خوبی؟ من حالم خیلی بده. سارا میگه نه من اوکیم، مشکلی نیست. تو این حد فاصل سمیه مادر آهو که برای کارهای بانکی آهو رفته بود بانک، باهاش تماس میگیره و متوجه بیحالی آهو میشه. آهو پشت تلفن به مادرش میگه مامان خیلی خوابم میاد و چیزی که برای سمیه عجیب بود این بود که میدونست الان آهو با سارا توی خونن و وقتی این دوتا کنار هم دیگن امکان نداره بخوابن. سمیه چیز خاصی نمیگه و قطع میکنه، اما 20 دقیقه بعد از اینکه تلفنشون تموم میشه حال آهو بدتر میشه و از حال میره. سارا با مادر خودش تماس میگیره و بهش میگه من خونه آهو حالش بد شده، بیا ببریمش بیمارستان و هادی شهر یک بیمارستان بیشتر نداره. بدون اطلاع پدر و مادر آهو رو به بیمارستان میرسونن و بعد از اینکه آهو بستری میشه هنوز به هوش بوده. خودش اسم و فامیلش رو به پرستار گفته و از پرستار پرسیده من چم شده؟ من که حالم خوب بود. از اونجایی که شهر کوچیکه پرستار با شنیدن فامیلی آهو تماس میگیره با پسر عموی آهو که توی جلفا مغازه داشته و از طریق پسر عموی آهو خانواده پدری از این اتفاق مطلع میشن. بعد از 2 ساعت خبر به گوش مادر آهو هم میرسه. سمیه بعد از شنیدن این خبر خودش رو به سرعت به بیمارستان میرسونه و جواب آزمایش هایی که از آهو گرفته بودن مسمومیت رو نشون میداد. الان مادرش بالای سرشه اما مدام سطح هوشیاری آهو رو به کاهشه. مدام بالای سرش باهاش صحبت میکرد. آهو با پلکهاش تلاش میکرد جواب مادر رو بده چون دستگاه بهش وصل بود و از گوشه چشمش اشک جاری میشد. مدام بهش میگفت آهو جان نترسی، خوب میشی مامان، برمیگردیم با هم خونه. آهو هم به نشانه تایید حرفهای مادرش یا برای دلداری دادن مادرش تلاش میکرد با باز و بسته کردن پلکهاش حرفهای مادر رو تایید کنه. چندین ساعت گذشته و آهو داره با مرگ دست و پنجه نرم میکنه و این مقاومتش در مقابل مرگ باعث تعجب کادر درمان شده بود که این دختر چقدر قویه. متاسفانه آهو به کما میره و بعد از 33 ساعت مقاومت جسمش دیگه طاقت نمیاره و در مقابل مرگ تسلیم میشه. فیلم آخرین لحظات زندگی آهو توی کانال هست اما به هیچ عنوان بهتون پیشنهاد نمی‌کنم ببینید چون هیچ لذتی نداره، اما بخشی از مستندات پرونده است برای کسایی که به جزئیات علاقه دارن، اما اگر دلشو ندارید به هیچ عنوان نبینید. مدتی قبل توی هادی شهر یه دختر خودش رو حلق‌آویز کرده بود و این حادثه روی سارا تاثیر گذاشته بود و توی مدرسه همه جا شروع کرد به شایعه پخش کردن که من و آهو هم قصد داریم خودمون رو بکشیم که اگر یه روزی اتفاقی برای آهو افتاد همه افکار بره سمت این که خب اینا که گفته بودن قرار خودکشی کنن پس این مال همونه دیگه،
پس بالاخره انجامش دادن. در واقع این شایعه ها رو پخش کرده بود که بتونه قتل آهو رو پیش بقیه یه خودکشی ساده جلوه بده. توی اون حد فاصلی که سارا و مادرش آهو رو به بیمارستان منتقل می‌کردن، گوشی آهو دست این مادر و دختر بوده و طبق گفته خانواده‌شون یه سری چیزا از روی گوشیه، یه سری اطلاعات مهم و آخرین اطلاعاتی که روی گوشی ثبت شده پاک شده. حالا به واسطه کی؟ مشخص نیست. به قطعیت نمیشه گفت، اما احتمال اینکه مادر سارا از جزئیات این اتفاق با خبر بوده خیلی زیاده. بعد از اینکه بیمارستان علت فوت رو خودکشی اعلام میکنه، پدر و مادر آهو به هیچ عنوان زیر بار این داستان نمیرن و میگن اصلا هیچ دلیلی نداشته که دختر ما بخواد دست به یه همچین کاری بزنه. نه توی مدرسه، نه توی خانواده هیچ مشکلی نبوده. هیچ دلیلی برای خودکشی نبوده. اتفاقاً برعکس فکر میکردن، چون معتقد بودن این دختر امید به زندگی داشته. تازگی لباس برای عید خریده، ذوق پوشیدن لباسهای عیدش رو داشته، چجوری دست به خودکشی زده؟ از طرفی سارا هم به شدت حالش بد بود و مدام بیمارستان بود و زیر سرم بود. هی قش میکرد، از حال میرفت، مدام گریه میکرد. بیمارستان به جای تحویل جنازه آهو به خانواده‌اش، جنازه رو تحویل پزشک قانونی میده به خاطر اصرار و پافشاری خانواده که قبول نداشتن خودکشی اتفاق افتاده. برای شروع تحقیقات پلیس، مادر سارا با سمیه مادر آهو تماس میگیره و بهش میگه ما میدونیم چه اتفاقی برای دخترت افتاده و چرا این کارو کرده. روزی که دخترامون با هم نهار میخوردن، آهو به سارا یه نامه میده و بهش میگه این رو فردا بخون. سارا انقدر حالش بد بوده که تو این حد فاصل اصلا فراموش کرده بوده که چنین نامه رو از آهو گرفته و الان یادش افتاد. نامه رو به من داد، بازش کردم، خوندمش و خیلی گریه کردم. این نامه رو باید به دستت برسونم. این نامه در واقع یک نامه خداحافظی بود که آهو توش نوشته بود مامان و بابای عزیزم، دوستتون دارم، از این دنیا خسته شدم، منو ببخشید، میخوام برم. سمیه بعد از خوندن نامه دخترش بیشتر حالش به هم ریخت، ولی ته قلبش نمیتونست باور کنه که دخترش دست به چنین کاری زده. سمیه تعریف میکنه وقتی دخترش کالاف بازی میکرده، توی بازی وقتی میباخته میگفته مامان مردم. بهش میگفتم مامان جان نگو مردم. میگفت آخه مامان منو کشتن. سمیه میگه من طاقت شنیدن این حرفا رو همون موقع هم نداشتم. چجوری باید باور کنم که دخترم خودش این کارو کرده؟ موضوع این نامه رو با پلیس در میون میذارن و پلیس ازشون نمونه اصلی دستخط آهو رو میگیره تا با اون نامه تطبیق بده. اما بعد از این که نامه رو میفرستن خط شناسی، جواب منفیه و این دستخط آهو نیست. پلیس با خانواده صحبت میکنه اما چیز مشکوکی پیدا نمیکنه. سراغ مدرسه، مدیر و ناظم میرن و با بچه‌ها صحبت میکنن که توی مدرسه متوجه میشن روز آخر آهو و سارا با هم نهار خوردن. پس اگر مسمومیتی باشه باید برای سارا هم پیش اومده باشه. پلیس متوجه میشه این دختر همون کسیه که نامه رو از طرف آهو به خانواده‌اش داده. همچنین این دختر رو میفرستن برای آزمایش و متوجه میشن توی خونش هیچ اثری از هیچ سمی نیست. همینجا پلیس یک نمونه دستخط از سارا هم میگیره و باز میفرسته خط شناسی. نمونه دستخط سارا و اون نامه خداحافظی آهو کاملا یکسانه و با هم تطابق داره. در واقع این نامه رو سارا از زبون آهو برای خانواده آهو نوشته که پای خودش باز هم گیر نباشه و همه مطمئن شن که آهو خودکشی کرده. سارا توسط پلیس دستگیر میشه و توی بازجویی اولیه سیر تا پیاز قضیه رو برای پلیس تعریف میکنه. میگه انگیزه من کشتن دوستم نبود، در واقع به خاطر حسادتی که نسبت به خوشگلی این دختر داشتم فقط قصد داشتم صورتش رو از ریخت و قیافه بندازم و یه کاری کنم که آهو فلج شه، نمیره. از اونجایی که این پرونده همچنان بازه و نمونه‌های مشابه این پرونده رو زیاد دیدین، باید بدونین که ما توی ایران چیزی به اسم حبس ابد برای قاتلین نداریم. یا خانواده باید قصاص کنن یا در مقابل بخشششون دیه بگیرن.
توی این مورد طبیعتاً سارا باید بازداشت شه و به کانون اصلاح و تربیت منتقل شه تا به سن قانونی برسه یا براش دادگاه درست حسابی برگزار شه. اما چون زیر سن قانونیه خیلی دیر برای این جور پرونده ها دادگاه تشکیل میشه و بهش رسیدگی میشه. معمولاً دادگاه معتقده کسی که زیر سن قانونیه درکی از ماهیت جرم نداره و نمیتونه مجازات خیلی سنگینی بگیره. برای همین با یک مجازات سبک اکثر این پرونده ها بسته میشه. بعد از این فاجعه شایعه شده بود که سارا و خانوادش از شهر رفتن، اما بعد از مدت کوتاهی یه سری از آدمای اطراف خانواده آهو به گوششون رسونده بودن که با وجود اینکه 7 ماه بیشتر از این اتفاق نگذشته، سارا و خانوادش آزادانه دارن توی شهر میچرخن و برگشتن. از اونجایی که این حادثه توی یک شهر کوچیک اتفاق افتاده، باید به کانون اصلاح و تربیت تبریز منتقل میشده که شایعه شده اصلاً به کانون منتقل نشده. سمیه گفته مادر سارا در تلاشه که با پارتی بازی و رشوه دادن، اما نه به شکل پول، تلاش کرده که دخترش رو از زیر بار این جرم فراری بده. در واقع کاری کنه که دخترش یک حکم سبک بگیره. همچنین سمیه ادعا میکنه که مادر سارا بهش گفته خودتو خسته نکن، اگه تونستی انتقام دخترت رو بگیر. بعد از خاکسپاری آهو، هم کلاسی‌هاش میرن سر مزارش تا باهاش خداحافظی کنن. یکی از دوستاش میره پیش مادر آهو و دست میکنه توی جیبشون مبلغی پول در میاره و میگه این پول مال آهوه، من باید بهش برمیگردوندم. این دختر میگه یه روز مدرسه اعلام کرده بود که برای کمک به مدرسه از خانوادتون باید پول بگیرین و بیارین مدرسه. من اون روز مادرم بهم هیچ پولی نداده بود و ناراحت بودم. استرس داشتم که جواب معلممون رو چی بدم. تنها کسی که اومد پیشم نشست و علت گریه کردنم رو پرسید آهو بود. بهش گفتم همتون کمک به مدرسه آوردین. من مامانم امروز بهم پول نداده بیارم مدرسه. جواب خانوممون رو چی بدم؟ آهو این پول رو از جیبش در آورد، گفت بیا تو هم اینو بگیر، اینو بده، ولی گریه نکن. این دختر همچنان ادامه میده که خود آهو نیست، اما من موظف بودم پولشو برگردونم. خیلی دردناکه، چون آهو تا آخرین لحظات زندگیش متوجه نشد چه بلایی سرش اومده، اونم توسط دوست صمیمی و چندین سالش. حال و روز این پدر و مادر اصلاً جالب نیست و شب و روزشون رو سر مزار دخترشون میگذرونن، براش تولد میگیرن، جشن میگیرن، هدیه میبرن و متاسفانه هیچ چیزی نمیتونه این درد رو آروم کنه. تا سارا 18 ساله نشده این پرونده نمیتونه نتیجه درستی برای این خانواده داشته باشه. این پدر و مادر نیاز به حمایت واقعی دارن، نه حمایت مالی، بلکه حمایتی از جنس دیده شدن و تعریف شدن و شاید عدالت واقعی براشون اجرا بشه. از صمیم قلبم برای سمیه عزیز و پدر آهو طلب آرامش دارم و بهشون تسلیت میگم. یه خواهر برادر فوق‌العاده محترم که شونه به شونه هم توی ایران دارن کار میکنن، این هدیه قشنگ رو به مناسبت 5000 تایی شدن کانال برای من فرستادن و با دیدن پیجشون اول از این رابطه قشنگشون لذت بردم که 2 تا خواهر برادر چقدر میتونن پشت هم باشن و همدیگر رو حمایت کنن. و بعد از دیدن هنرشون لذت بردم و از اونجایی که به من لطف داشتن وظیفه خودم دونستم که اینجا ازشون تشکر کنم تا این کسب و کار نوپاشون توی ایران حمایت شه و اگر ایران هستید بهشون سر بزنید و حمایتشون کنید. و مثل همیشه ممنونم بابت کامنت ها و حمایت های قشنگتون و اگر تا اینجای این ویدیو رو لایک نکردید از همین پایین لایک و سابسکرایب کنید و اون زنگوله رو روشن کنید تا سری بعدی ببینمتون و مرسی.